السلام علیکم دکتر عزیز، امید که جور و صحتمند باشین. داکترنقیب هستم، متخصص داخلی عمومی. در این سمستر با شما مضمون توبرکلوز را تدریس میکنم. اگرچه بنا بر مشکلات تکنیکی یک دو هفته درس ما پاس شد، انشالله کوشش میکنیم که درسای خود مطابق کریکولم تا ختم سمستر به پایان برسانیم. خب دکتر صاحب، در این سمستر شما مضمون توبرکلوز میخونین و مضمون توبرکلوز کتاب که من استفاده میکنم و کتاب پوهان صاحب عزیز الله اخگر است که در کانتین پانتون موجود است. شما میتونین از استفاده کنین و او رو بگیرین. البته دو کتاب است، یکی بر استوماتولوژی است و یکی بر طب مولجوی است که هر کدامش محصلین مولجوی میتونن کتاب مولجوی را استفاده کنن و استوماتولوژی میتونن استوماتولوژی را استفاده کنن. خب دو درس اول ما در مولجوی و استوماتولوژی یک چیز است، به خاطر که ما دوباره تاریخچه توبرکلوز گپ میزنیم و همچنان معرفی مرض توبرکلوز است و همچنان ارگانیسم توبرکلوز است که هر دوش تقریبا یک چیز است. و بعدا با لکچر ما فرق میکنه. در مولجوی مشرح لکچر جور میکنیم و با استوماتولوژی چون زیادتر موضوعات اسکیپ میکنیم به خاطر که موضوع تدریسی شما نیسته، به مخاطر سرزو شارت یا بسیار مختصر تیر میشیم. دکتر صاحب، مطابق کریکولم اولین درس شما که از درباره تاریخچه توبرکلوز است، هیستوری اف توبرکلوز است. اگرچه تاریخچه توبرکلوز مهم هم نیسته، بازم چون شامل کریکولم وزارت تحصیلات عالی است، به خاطر یک مختصر تشریح بر شما میکنیم تا که مو کنسپت شما روشن و کلیر شود و باریزی. تاریخچه توبرکلوز دکتر صاحب، مرض توبرکلوز از بسیار زمانهای سابق در جهان موجود بوده، طوری که کدام اویدنس یا کدام شاهدی که زمانهای سابق نزد ما شما فعلا موجود است به اثبات میرسونه که مرض توبرکلوز حتی 1000 سال 2000 سال قبل از میلاد هم موجود بوده و سبب مهلک شدن یا از بین رفتن زیادتر افراد جامعه شده. مرض توبرکلوز یک از جمله زو دکتر صاحب یک مرحله بود قبل از میلاد، تقریبا 5000 سال قبل از میلاد، به نام مرحله نیولیت یاد میشد. نیولیت خودش سنگ یا حجر میگه، حجر یا سنگ میگه. یعنی در زمانهای سابق 5000 سال قبل از میلاد وقتی که کدام حادثه به وقوع میپیوست، اونا زمان و تاریخ از حادثه را بالای سنگ ها نوشته میکردن، یعنی یادداشت میکردن بالای سنگ ها. و میخاطر این مرحله را، این زمانه را مرحله نیولیت پیریود میگفت. در اون زمانه هم کدام سنگ هایی که از اون زمانه یا اسکلت بدن انسان به دست آمده درباره توبرکلوز در اون معلومات نوشته بودن. یعنی از این معلوم میشه یعنی قدامت تاریخی توبرکلوز برمان نشان میده که زمانه های سابق هم توبرکلوز موجود بود، سبب از بین رفتن زیادتر افراد شده بود و این تقریبا 5000 سال قبل از میلاد بوده. و می خاطر در اون زمانه ها کلمه فیتیزیتری را بر توبرکلوز استفاده میکردن. فیتیزیتری خودش از دو کلمه گرفته شده دکتر صاحب، که یکی فیتیزیس مهلک یا پژمرده شدن میگه و ایتریوس که از معالجه را میگه. یعنی فیتیزیتری را به این خاطر برش استفاده میکردن که توبرکلوز خودش یک مرض کشنده بود و در اون زمانه ها مردم از میتودهای مختلف استفاده کرده بود تا این مرض مهلک چی کنن؟ معالجه کنن. به این خاطر کلمه فیتیزیتری یا برای مرض توبرکلوز استفاده میشد. دیگر چیزها هم به اثبات میرسونه که مرض توبرکلوز قدامت تاریخی داره که کتاب بایبل است که شما درباره‌اش آشنایی دارین. یعنی کتاب بایبل شما شاید نامش شنیده باشین که در او از باز آراز علائم ذکر شده بود که مشابه مرض توبرکلوز بود. یعنی در او زمان یک مرض مسلط بود که سبب از بین رفتن انسان ها میشد و آراز علائم که در او درباره ذکر کردن امی مشابه آراز توبرکلوز بوده. یعنی در وقت هم درباره توبرکلوز ذکر کرده بودن. اگر کتاب هندی را ما مطالعه کنیم، مدنیت هندی را تقریبا 2000 سال قبل از میلاد یک کتابی که به نام ویدا چاپ شده بود، در وقت هم درباره مرض توبرکلوز و درباره کشتارهایی که یا مورتالیتی که توسط توبرکلوز ایجاد شده بود ذکر به عمل آمده بود.
یک کتاب دیگه از بنام مانو دو هم اندیا ذکر کرده بودن که توبرکلوز عبارت از مرضی است که معمولا از یک شخص و شخص دیگر انتقال میشه و همچنان محیط یعنی اقلیم محیط بالای زی ترانسمیشن بالای انتقال از این میکروب تاثیر داره و یک چیزی است که ما عملا هم ثابت کردیم وقتی که ساینس پیشرفت کرده. ما شما اگه پاسانتر میخوانیم که انتون توبرکلوز چه قسم انتقال میکنه، از یک شخص به شخص دیگر انتقال میکنه. و اشخاصی که در جای زندگی میکنه که تهویه خوب داشته باشه، یعنی آب و هوای خوب داشته باشه و شعاع آفتاب به اونجا دسترسی داشته باشه، سبب از بین رفتن مرض چی میشه؟ توبرکلوز میشه. یعنی این چیزی بود که در تقریبا قبل المیلاد 2000 سال قبل از میلاد اندهات کتاب خودآوری توبرکلوز ذکر کرده بودن که خودش یک قدامت تاریخی توبرکلوز نشان میده و مجادله افراد نشان میده که مقابل توبرکلوز در زمانهای مختلف کرده بودن. هیپوکرات یک عالمی است که کل ما با نامش آشناستیم و با تقریبا با نام پدر طبابت هم یاد میشه. این هم قبل المیلاد زندگی میکرد و درباره مرض توبرکلوز یک تعداد آراز الله من به توبرکلوز مختص کرده بود که حالا فعلا تا به حالا امی آراز و علائم مشتمل مرض توبرکلوز می باشه. یعنی دو وقتی گفته بود وقتی که یک شخص سلفه داشته باشه، کچکسیا یا مثلا لاغری داشته باشه، یک شخص مثلا انورکسیا بیشتری داشته باشه یا اکسسیویتینگ زیاد تعرق داشته باشه، تب داشته باشه و دیسکامفورت صدری داشته باشه یا ناراحتی صدری داشته باشه، این ما میگفت که مرض توبرکلوز است. و ما شما پسانتر است درباره آراز توبرکلوز ذکر میکنیم که می آراز مشتمل چی است؟ خود مشتمل توبرکلوز می باشه. ارسطو یک عالمی است که با نامش همه ما آشناستیم، او هم درباره توبرکلوز گفته بود که توبرکلوز خودش یک مایکروارگانیسم است که داخل بدن میشه، وقتی که داخل بدن شد سبب التهابی شدن ششها میشه. و حالا ما فعلا یه هم به اثبات رسانیم که البته توبرکلوز کلازه بدن مصاب میکنه، خب در ششها که داخل میشه سبب التهابی شدن ششها میشه. ابو لیسنه بلهی که از علمای نامدار شرق بوده، یک کتاب در وقت 600 سال قبل از میلاد چاپ کرده بود که به نام قانون علوم طب بوده. دو کتاب درباره ارگانیسم توبرکلوز ذکر کرده بود که ارگانیسم توبرکلوز یک ارگانیسمی است که ما با چشم رو دیدن نمیتونیم، معمولا از یک شخص به شخص دیگر انتقال میشه. و ابو لیسنه بلهی یک تعداد دواهای گیاهی را ترتیب کرده بود و جور کرده بود با خاطر معالجه توبرکلوز در زمان. یعنی فعلا عملا که ما شما زمانه پیشرفته است و میکروسکوپ کشف کردیم، به این نظر هستیم که انتون توبرکلوز ما با چشم دیدن نمیتونیم. یعنی میکروارگانیسم است که تحت میکروسکوپ ما میتونیم ببینیم و از شخص به شخص دیگر انتقال میکنه. و کدام دوای گیاهی که ابو لیسنه بلهی در وقت به خاطر معالجه توبرکلوز جور کرده بود و بسیار موثر بود بالای توبرکلوز و مریضا هم زیادتر مریضا در مقابل از او ریسپانس میداد. خب دکتر شبا یک دو عالم به نام فرانسیس و کالویز در قرن 17 اولین بار یک کلمه توبرکل استفاده کردن. یعنی وقتی که اینا گفتن وقتی که انتون توبرکلوز داخل ششها میشه، اونجا چی جور میکنه؟ توبرکل جور میکنه. وقتی که توبرکل جور کرد، یا ما فعلا باز پسانتر میخونیم که توبرکل چی را میگه. اینا در قرن 17 که زندگی میکردن، اینا به اثبات رسوندن که سبب ایجاد توبرکل میشه داخل ششها. توبرکل باز پسان در درس‌های که ما درباره توبرکلوز میخونیم سرش باز میکنیم. با لگالم است که ای هم در اوایل قرن 19 هم زندگی میکرد. ای هم به اثبات رسونده که وقتی که توبرکلوز داخل بدن میشه سبب نیکروزس در ششها میشه. نیکروز کزیش نیکروزس در ششها یعنی سبب نیکروز تجبونی میشه که ما فعلا هم به اثبات رسونده که توبرکلوز داخل شش که میشه یک نیکروز ایجاد میکنه که کازیتیک نیکروز میگه. یعنی نیکروز پنیر مانند شش هم مثل پنیر وری نیکروز میکنه، حجرات شش از بین میبره، مثل پنیر مانند چی میکنه؟ نیکروز ایجاد میکنه. که این نظریه بایل توسط لینک باز پروموتد شد و به اثبات رسید که سبب کازیتیک نیکروز میشه.
در سال 1890 برای اولین بار توبرکلوز کشف شد. برای اولین بار که از میکروسکوپ کشف شد باشه دکتر سبا. وقتی که میکروسکوپ کشف شد، بعد از کشف میکروسکوپ بسیار پیشرفت های درباره انتون توبرکلوز ما ایجاد کردیم، پیدا کردیم که پسانتر کلگی فهمیدن که انتون توبرکلوز چه قسم خواص را تحت میکروسکوپ ما میتونیم که چی کنیم ببینیم. یک عالم دیگه است به نام رابرت کوخ اولین کسی بوده که به اثبات رساند که انتون توبرکلوز در ابتداء یعنی در ابتدا انتون توبرکلوز چی کرد کشف کرد رابرت کوخ. به می خاطر حالا به انتون توبرکلوز باسیلس کوخ استفاده میشه، چون برای اولین بار توسط رابرت کوخ کشف شده. به می خاطر اصطلاح باسیلس کوخ خبریزی ما چی میکنیم استفاده میکنیم. یعنی رابرت کوخ کسی بود که برای اولین بار انتون توبرکلوز کشف کرد. و وقتی که انتون توبرکلوز کشف کرد، به می خاطر حالا انتون توبرکلوز برای اصطلاح باسیلس کوخ هم استفاده میشه. یعنی تحت میکروسکوپ انتون توبرکلوز تحت مطالعه قرار داد و باز از اوصاف توبرکلوز هم هیچ کرد ذکر کرد و می خاطر میره به نام باسیلس کوخ یاد میکنن. دو عالم دیگه که در قرن 19 زندگی میکنن، یکی به نام باسیل، یکی به نام گیورین، یا برای اولین بار واکسن توبرکلوز پیشرفت دادن. و می خاطر واکسن توبرکلوز به نام دو عالم مالیات میشه که به نام BCG را میگن، باسیل کالمت گورین. صحیح؟ یعنی امی گورین و باسیل که واکسن توبرکلوز پیشرفت داده بودن، به می خاطر انتون توبرکلوز به نام باسیل کالمت گورین چی میشه یاد میشه. پاروت و گون دو علمای بودن که با اثبات رساندن وقتی که انتون توبرکلوز داخل ششها میشه، در ابتدا یک محراق جور میکنه که ما پرایمری کمپلکس یا غنز فوکس میگیم. میره وقتی که ما باز پسانس دوباره پرایمری کمپلکس و غنز فوکس مکمل باز داریم که از چی تشکیل شده و کدام چیزا مشتمل از است و چه قسمی محراق جور میشه و بالاخره پسانتر به چی تبدیل میشه. خود برای اولین بار به نام پاروت و گونز دو علما بودن که اینا به اثبات رساندن که وقتی که انتون توبرکلوز داخل ششها میشه پرایمری کمپلکس جور میکنه که ما چی میگیم غن فوکس میگیم. میره صحیح. ناگزیر نمانه دکتر سبا که در افغانستان هم در زمانهای قدیم و سابق هم در مقابل توبرکلوز مجادله هم شروع شده و مورتالیتی ریت و وفیات زیاد هم توبرکلوز در وطن ما شما داشته. یک از جمله زو که بیشتر هم ذکر کردیم درباره ابو علی سینه بلخی که برای اولین بار به اثبات رسانده بود که توبرکلوز توسط انتوناتی به ایجاد میشه که به وجود میاد که ما او را عملا با چشم دیدن نمیتونیم. معمولا از یک شخص به شخص دیگر انتقال میشه و در اون زمانه قبل المیلاد او باز دواهای گیاهی را ایجاد کرده بود که سبب معالجه توبرکلوز میشد در وقتا. و برای اولین بار در زمان الله خان در سیناتریوم که حالا هم فعلا موجود است در قرن 20 با خاطر معالجه و تشخیص توبرکلوز یک سنتر جور شد که حالا یک چیز پیشرفت یافته و معاینات پیشرفته هم در وجه چی میشه اجرا میشه. و همچنان در او وقتی واکسن BCG هم استفاده شد در افغانستان شروع شد. یعنی وقتی که نوزادا تولد میشند واکسن BCG برشان تطبیق میشد و همچنان از استریپتومایسین هم به تداوی توبرکلوز در وقت استفاده میشد که حالا عملا پیشرفت کرده و معاینات پیشرفته جین اکسپرت و میتونیم که DNA خود مرض توبرکلوز ارگانیسم توبرکلوز اونجا تشخیص کنیم که بسیار یک استاندارد است به خاطر تشخیص توبرکلوز. دکتر سبایی بود درباره تاریخچه توبرکلوز معلومات مختصر که شما ضرور نیست که یاد بگیرین. یک چیزی بود که ما بر شما چون شامل کریکولم بود و کانسپت شما دربارش کلیئر شوه به خاطر بر شما تشریح کردم که شما یک چیز کانسپت دربارش کلیئر شوه. دیگه دکتر شبا اصلی درس ما شما چه شروع میشه که ایتیولوژی آف توبرکلوزیس، یعنی عامل مرض توبرکلوز چیست. اول میام سرزی که خود مرض توبرکلوز چیست و پسانتر سر عامل توبرکلوز
و سر خواصش و سر انواعش باز میکنیم که چی خواص داره و کدام انواع داره مرض توبرکلوز. اول به یک جامعه تعریف مرض توبرکلوز میکنیم دکتر صاحب. مرض توبرکلوز یک مرض انتونی، سوری و مهلک و کشنده است که معمولا از یک شخص به شخص دیگر انتقال میشه و تقریبا تماما اعضای بدن انسان مصاب میکنه. خب زیادتر ششهار چی میکنه؟ زیاد مصاب میکنه. صحیح است دکتر صاحب؟ یعنی این یک تعریف جامع است بر توبرکلوز که مرض توبرکلوز یک مرض انتونی، سوری و کشنده است که معمولا از یک شخص به شخص دیگر انتقال میشه و تقریبا تمام اعضای بدن انسان مصاب میکنه. خب زیادتر فیصدی چی؟ ششهار زیاد مصاب میکنه. در مرض زیادترین مورتالیتی در جهان که سر اپیدمیولوژی توبرکلوز اگه باز کنیم، در 2014 زیادترین مورتالیتی یا وفات از توسط ارگانیسم توبرکلوز ایجاد شده بود یا مرض توبرکلوز ایجاد شده بود که تقریبا 1.4 میلیون نفر از خطر ازی و از توسط مرض توبرکلوز از بین رفته بود که یک رکورد است. یعنی در سال 2014 زیادترین وفات توبرکلوز ثبت شده در جهان. اینا رو میگیم که عامل مرض توبرکلوز چی است؟ عامل مرض توبرکلوز دکتر صاحب یک ارگانیسم است که مایکوباکتریوم توبرکلوز میگیره. یعنی مایکوباکتریوم توبرکلوز عامل مرض توبرکلوز است و خود مایکوباکتریوم توبرکلوز که است مربوط به فامیلی مایکوباکتریوم اکتینومایسیتیزم میشه. یعنی عامل مرض توبرکلوز خود نوعش که است مایکوباکتریوم توبرکلوز است و فامیلیش که است مایکوباکتریوم اکتینومایسیتیزم میشه. صحیح است دکتر صاحب؟ یعنی اگر کسی پرسان میکنه تا که مربوط کدام فامیل میشه مرض توبرکلوز، میگه مایکوباکتریوم اکتینومایسیتیزم و عاملش خود نوعش که است مایکوباکتریوم توبرکلوز است. و با انتون توبرکلوز ما دو کلمه یا دو شارتکت استفاده میکنیم، یکی MTBs یا مایکوباکتریوم توبرکلوز، یکی BK یا باسیلس کوخ. داره که پیشتر ما گفتیم اولین بار انتون توبرکلوز تحت میکروسکوپ توسط کی کشف شد؟ توسط رابرت کوخ. و می خاطر انتون توبرکلوز با نام BK یا باسیلس کوخ هم یادآوری یاد میکنن. امید از دکتر صاحب که درباره تعریف توبرکلوز و درباره علت یا انتون توبرکلوز یک چیز معلومات حاصل کرده باشین. حالا میام سر انواع انتون توبرکلوز که با چند نوع است و کدام انواع مشتمل ارگانیسم توبرکلوز می باشه. اول مایکوباکتریوم توبرکلوزی که ما شما گفتیم که عامل انتون توبرکلوز است، خودش به صورت عمومی با دو نوع است. یکی انواع تیپیکال است یا وصفی، انواع وصفی، و دیگه از انواع اتیپیکال یا انواع غیر وصفی است. باز هر کدام از این انواع وصفی و غیر وصفی از خود انواع دیگری دارد که حالا سرزو باز میکنیم ما شما. انواع تیپیکالش که باز با 7 نوع دیگه است که یکی هیومن تایپ است، بووین تایپ است، مونگی تایپ است، میکروچ تایپ، افریکانیک تایپ، پینیپیدی تایپ و کانیتی تایپ. یعنی در انواع تیپیکال یا انواع وصفیش که ما شما این نامگذاری کرده مربوط به این میشه که انتون توبرکلوز در ابتدا از کدام یک اینا منشأ گرفته. فرض مثال اگر ما بگیم که هیومن تایپ به این معنی است که انتون توبرکلوز منشأش چی است؟ انسان است، یعنی در ابتدا از انسان ها منشأ گرفته. و اگر بگیم بووین تایپ معنی است که انتون توبرکلوز چی از گاوها منشأ گرفته. و میاد مونگی از شادی ها، میکروتی از موش ها و افریکانم که میگیم ایجادتر چون نقاط زی در غرب افریقا زیاد است، به می خاطر به نام افریکانم تایپ یاد میشه. و پینیپیدی و کانیتی هم حیواناتی هستند که انتون توبرکلوز با بار اول از اینا منشأ گرفته، به می خاطر به نام پانیتی تایپ یا کانیتی تایپ یاد میشه. یعنی انواع وصفی توبرکلوز با 7 نوع است که عبارت از اینی است که نامشون گرفتیم اینجا ذکر شده. پسانتر درباره خواص تیپیکال یا انتونات وصفی صحبت میکنیم و فرقش هم انواع اتیپیکال واضح میسازم براتون. دیگه انواع اتیپیکال یا غیر وصفی است دکتر صاحب. غیر وصفی که باز با 4 نوع است. یکی فوتوکروموژن است، یکی سکوتوکروموژن است و دیگه که است نان کروموژن و رپید گروورز است. فوتوکروموژن چی را میگه دکتر صاحب؟ با فوتوکروموژن اگر انتون توبرکلوز ما در روشنایی ببینیم یا تحت روشنایی قرار بدیم، از خود یک نوع سباق تولید میکنه که ما چی میگیم؟ فوتوکروموژن. یعنی یک نوع رنگ خاص تولید میکنه، به می خاطر فوتوکروموژن میگه.
اسکوت کروموژن چی را میگه؟ اسکوت کروموژنی را میگه دکتر سبا که وقت ما شما ارگانیسم توبرکلوز در تاریکی قرار بدیم از خود یک سباق یا یک نوع رنگ تولید میکنه که به می خاطری اسکوت کروموژن میگه. اسکوت مانا تاریکی را میگه، کروموژن رنگ میگه که از خود رنگ تولید میکنه. و نان کروموژنی را میگه که از خود هیچ رنگ تولید نمیکنه. یعنی اگر در تاریکی قرار بدیم میکروارگانیسم توبرکلوز یا در روشنایی قرار بدیم از خود هیچ نوع رنگ یا سباق چی میکنه؟ تولید نمیکنه. و در یکی از رپید گروورز است. رپید گروورز دکتر سبایی را میگه که انتان توبرکلوز از دیگه انواع توبرکلوز که زود نشونما میکنه. یعنی اگر در یک وسط ذریعه را ما کشت کنیم، نورمال توبرکلوز که از 4 الی 6 هفته وقت رو میگیره، در بر میگیره تا که انتان توبرکلوز دو چی کنه؟ نشونما کنه. اما رپید گروورز که از معمولا 2 هفته چی میکنن؟ نشونما میکنن در وسط ذریعه و ما میتونیم که تحت میکروسکوپ ببینیم و مطالعه کنیم. صحیح شد دکتر سبا؟ امید است که چیز مشکل نباشه. این حالا میام فرق بین انواع تیپیکل و اتیپیکل ایجا ذکر میکنیم که انواع تیپیکل کدام خاصیت داره و اتیپیکل کدام خاصیت داره. انواع اتیپیکل که است معمولا باش آسانی چی میشه؟ تشخیص میشه. یعنی ما میتونیم رو با آسانی تشخیص کنیم تحت میکروسکوپ، یا که وقتی کلچر شو با آسانی گروت میکنه یا نشونما میکنه و میتونیم رو آسانی تشخیص کنیم. و دویم چی است؟ ایزیلی هارکس مانا تریتمنت یا تداوی میشه. یعنی با آسانی ما میتونیم انواع توبرکلوز وصفی رو چی کنیم؟ تداوی کنیم. یعنی هم با آسانی میتونیم رو تشخیص کنیم، هم با آسانی چی کنیم؟ تداویش کنیم. و دیگه سیم خاصیت چی است که لیست رسیستنس. لیست رسیستنس به این معنا که کمتر مقاوم است نسبت به انواع اتیپیکل. مقاومت چه قسم ایجاد میشه؟ وقتی که دوای پرسنتر سر رسیستنس و سر مقاومت باز میکنیم، حالا صرف ما قدریات بگیریم دکتر صاحب که انواع تیپیکل که از بسیار کم مقاوم است. یعنی وقتی که کدام دوا رو ما به خاطر تداوی تجویز میکنیم در مقابل از مقاومت نشان نمیده و سبب از این میشه که انتون توبرکلوز چی شود؟ از بین بروه. و دیگه که از شارت آرکس، یعنی بسیار مدت کمی با تداوی ضرورت است. باز پسانتر باره دوای توبرکلوز باز میکنیم ما که 4 دواز به خاطر تداوی توبرکلوز استفاده میشه و معمولا 6 ماه وقت به کار داره که انتانات توبرکلوز چی شود؟ تداوی شود. امی انواع تیپیکل است که در مدت 6 ماه ما میتونیم میره توسط 4 دوای توبرکلوز تداوی کنیم. اما باز پسانتر در انواع اتیپیکل میخوانیم که انواع اتیپیکل که است ام دی آر مانا که مولتی دراگ رزिस्टنس است. یعنی در مقابل از 4 دوا که ما بر مدت 6 ماه میتیم یه مقاومت نشان میده و نمیتونیم میره ما در 6 ماه تداوی کنیم. این ممکن 12 الی 24 ماه وقت بخواد که ما چی کنیم؟ تداوی کنیم. و ممکن در مقابل از 4 دوایی که ما بر شما گفتم در مقابل از 4 دوایی مقاومت نشان بده و تداوی نشه و ما مجبور هستیم از دواهای سیکل 9 با این انواع اتیپیکل چی کنیم؟ استفاده کنیم. و پنجم که است لیست سیکولا، یعنی انتاناتی که تیپیکل باشه و سبب مرض شوه سیکولا است که اختلاطات و بقایای مرض کم می باشه، یعنی کم اختلاطات میتن. اما برعکس در انواع اتیپیکل میان ما با آسانی رو نمیتونیم تشخیص کنیم. آسانی تشخیص چی مانا؟ با خاطر تشخیص یک تعداد مواد به نام پریکسیداز و کاتازاز به کار است که در هر مملکت وجود نداره. زیادتر در ممالک پیشرفته از او استفاده میشه و به خاطر ریسرچ که ما چی میکنن؟ تشخیص میکنن. و در ممالک مثل افغانستان قابل تشخیص چی است؟ یعنی با خلاصه ای که ما اینو نمیتونیم با آسانی تشخیص کنیم. صحیح است؟ طوری که پیشتر گفتیم بسیار لانگ ترم تریتمنت میخواد، یعنی مدت زمان زیادی به کار است که ما چی کنیم؟ تداوی کنیم. اینا گفتیم که معمولا شارت تداوی میخواد انواع تیپیکل، یعنی 6 ماه تداوی میشه. اینا گفتیم ممکن توسط از 4 دوا ما نبتونیم اینو تداوی کنیم و هم مدت تداویش هم طولانی تر باشه نسبت به انواع وصفی و تیپیکل. و دیگه ام دی آر گفتیم که گفتیم مولتی دراگ رزिस्टنس و 4 دوایی که توسط از ما میتونیم اینو تداوی کنیم توسط از چی میشه؟ نمیتونیم تداوی کنیم میره و وقت زیادی را میگیره که با سرزی بعد انواع توبرکلوز که میخوانیم باز میکنیم. و خاصیت چهارم چی است که مور سیکولا، یعنی اختلاطات زیاد نسبت به انواع وصفی چی میکنه؟ میده به خاطر که شدت از چی میباشه؟ زیاد میباشه. یعنی خلاصه بگیم دکتر صاحب انواع تیپیکل که از با آسانی تشخیص میشه و انواع تیپیکل با آسانی تشخیص نمیشه، انواع تیپیکل با آسانی تداوی میشه، انواع اتیپیکل با آسانی تداوی نمیتونیم کنه.
و انواع تیپیکال کس بسیار کم زمان به کار داره که ما تداوی کنیم و انواع تیپیکال کس مدت زمان زیادی را به کار داره که ما چی کنیم تداوی کنیم و اختلاطاتی که توسط انواع تیپیکال ایجاد میشه بسیار کمتر است و اختلاطاتی که توسط انواع اتیپیکال غیر وصفی ایجاد میشه چی زیادتر است. صحیح شد دکتر صاحب؟ ان شاء الله چیز مشکل نباشه. خب دکتر صاحب the role of different types میم که طوری که پیشتر گفتیم ما شما انواع تیپیکال کس با آف نو است اینا میم که کدام از این انواع تیپیکال زیادتر سبب تولید مرض می شود. دکتر صاحب جو در تایپینگ کمی غلط شده ازم جو ما بووین تایپ نوشته کردیم خیلی بووین تایپ نیست یکی از معمولا هیومن تایپ است یه وال که گفتیم نه هیومن تایپ زیادترین سبب مرض که در انسان ها میشه هیومن تایپ است یعنی از انواع وصفی کدام است هیومن تایپ. هیومن تایپ که است اینجا غلطی شده از من این بووین تایپ نیست هیومن تایپ است شما میتونید درست کنین. هیومن تایپ که است تقریبا 85 تا 92% اوقات توبرکلوز انسانی را تشکیل میده. یعنی کدام توبرکلوزی که ما میگیم فلانی کس توبرکلوز داره مطلب ما است که انتانات توبرکلوزی که سبب از این نزد شخص سبب توبرکلوز شده کدام تایپ است انواع تیپیکال در تیپیکال کدام تایپ است هیومن تایپ است تقریبا 85 تا 92% اوقاتش تشکیل میده. یه انواع دیگه تیپیکال که گفتیم مثلا میکروتی مثلا مونگی مثلا پینیپیدیا و کانیتی یا که اوقاتش بسیار کمتر است و در ممالک پیشرفته بیخی از بین رفته صرف اوقات امی هیومن تایپ که ما گفتیم که 85 تا 92% را تشکیل میده امی موجود است. صحیح شد دکتر صاحب؟ یعنی اگر کسی پرسون میکنه که زیادترین اوقات توبرکلوز توسط کدام نوع توبرکلوز ایجاد شده توسط انتانات تیپیکال و در تیپیکال کدام انتان است و هیومن تایپ است که تقریبا 85 تا 92% اوقات توبرکلوز چی میکنه تشکیل میده. و طوری که ما شما گفتیم یک نوع از انتاناتی که سبب توبرکلوز میشه افریکانم تایپ است و ایده به این خاطر به این نام مسما کردن که در غرب افریقا اوقات زیاد است به این خاطر چی میگیم افریکانم تایپ میگیم. یعنی در غرب افریقا اوقات کدام انتان توبرکلوز زیاد است کدام نوعش افریکانم تایپ است به این خاطر به نام افریکانم هم یاد میشه. صحیح شد دکتر صاحب؟ و پیشتر هم گفتم انواع اتیپیکال که فوتو کروموژن اسکوتوم کروموژن نان کروموژن و رپید گروورز این 4 نوع داریم و اینا چون باسانی تشخیص نمیشه به می خاطر اوقات زی هم کمتر است که در جهان و اگه باش هم ما نمیتونیم رو تشخیص کنیم و گفتیم از بخاطر تشخیص زی از مواد مخصوص استفاده میشه که نیاسین کاتالاس و پریکسیدوز است که در مملکت وجود نداره صرف در ممالکی است که بخاطر ریسرچ یا تحقیقات زی استفاده میکنن و کسایی که مثلا اپیدمیولوژیست هستن از او استفاده میکنن و در غیر از او بخاطر تشخیص و تداوی مرض توبرکلوز از انواع اتیپیکال و تشخیص هم نه کسی کوشش میکنه و نه کسی میتونه او را تشخیص کنه و می خاطر اوقات بسیار ریر یا نادر است. یعنی رول مولد مرض در انتانات توبرکلوز گفتیم که انواع هیومن تایپ که از زیادترین اوقات توبرکلوز تشکیل میده تقریبا 85 تا 92% بر ما شما محتوا میکنه و دیگه انواعش که ما گفتیم انواع تیپیکال که 6 نوع دیگه است اونا که اوقاتش بسیار کم و نادر است. صحیح شد دکتر صاحب؟ اندالا میم characteristics of mycobacterium tuberculosis یعنی انتون توبرکلوز که ما گفتیم که mycobacterium tuberculosis کدام خاصیت ها را داره. اولین خواص mycobacterium tuberculosis که از اسید فاز باسیل میگیره. یعنی اولین میگم که mycobacterium tuberculosis خودش از نوع باسیل نوع انتونش که از باسیل است و اسید فاز باسیل است. اسید فاز باسیل چی مانا؟ بعض ارگانیسم ها یا انتانات از دکتر صاحب که وقتی که ما ایره کت قلوی یا مثلا کت اسید میکس کنیم یا در قلوی یا اسید قرار بدیم سبب از این میشه که خاصیت خود تغییر کنه یا رنگ خود تغییر کنه. اما انتون توبرکلوز که در مقابل اسید و قلوی چی است؟ مقاوم است. یعنی کدام خاصیتی که داره نه شکل خود تغییر میده و نه رنگ خود تغییر میده و می خاطر چی میگه ما اسید فاز باسیل. یعنی اولین و مهمترین خاصیت mycobacterium tuberculosis چی است که اسید فاز باسیل است. یعنی در مقابل اسید و قلوی چی است؟ مقاوم است. دوم است راوند لینیر یعنی شیپ یا شکل انتون mycobacterium tuberculosis که ما میگیم چه قسم است؟
یا به شکل حلزونی یا گرد می باشه، یا به شکل لینیر یا لاینی می باشه، یا باز وقتی می باشه که به شکل شویی یا به اصطلاح انگلیسی بهش رادیشن میگه، یعنی به شکل شویی یا گرد یا به شکل خطی می باشه. این خود مایکوباکتریوم توبرکلوز که خودش معمولا 0.8 تا 5 میکرون است از توبرکلوز، از انتون توبرکلوز. خاصیت سیمشی است که نان کپسولایتد است، یعنی کپسول نداره انتون توبرکلوز. و دیگه که نان اسپور است، یعنی هم اسپور هم از خود تولید نمیکنه. دکتر صاحب شما در میکروبیولوژی کپسول یا و اسپور خواندین که بعض وقت یک انتون داخل حجرات میشه، به خاطر محافظت خود از اسپور تولید میکنه. قشری است که طبقه خارجی از طبقه خارجی افراز میشه و میکروارگانیسم یا انتون از تغییرات درجه حرارت و از دیگه چیزای تحولاتی که در بدن رخ میده از او چی میکنه؟ محفوظ نگاه میکنه. اما مایکوباکتریوم توبرکلوز که این خاصیت نداره، یعنی نه کپسول تولید میکنه و نه اسپور تولید میکنه. و خاصیت دیگه ازی که است میوتیشن است. میوتیشن به این معنی که شکل خود تغییر میده، جین های خود تغییر ایجاد میکنه. فرض کنیم دکتر صاحب میوتیشن به این معنی است وقتی که یک شخص، یک مثال میتونم بردن کنفیوز نشوین، یک شخص است مثلا به مرض توبرکلوز مواجه است، این ما تداوی کردیم 6 ماه، اینا لگی شخص دوباره مثلا 4-5 سال یا تقریبا 2 سال 20 سال بعد با توبرکلوز مواجه میشه. انتون توبرکلوز اگر ما شما تحت مطالعه قرار بدیم، معمولا در جین حیزی که از تغییرات ایجاد شده می باشه، یعنی مثل ارگانیسم سابق خالی نمی باشه که میره چی میگیم؟ ما میوتیشن میگیم. صحیح، یعنی در جین های خود تغییر میه و مورفولوژیش و همچنان در مقاومت مریض هم چی میشه؟ تغییر ایجاد میشه نسبت به تداوی. خاصیت دیگه ایش که است رسیستانس است. رسیستانس چی نمیگه؟ مقاومت میگه. طوری که پیشتر هم باز کردیم نه، انتونات وظیفی که از کم رسیستانت یا کم مقاومت است و انتونات غیر وظیفی که از زیاد رسیستانت یا زیاد مقاومت است. اینا را سر مقاومت باز میکنیم دکتر صاحب که مقاومت چی است؟ معمولا در مقابل مرض توبرکلوز دو قسم مقاومت داره بدن ما شما. یکی مقاومت طبیعی است. مقاومت طبیعی چی نمیگه؟ که باز از اعضای بدن انسان در مقابل انتون توبرکلوز که است حساس نیست، یعنی با انتون توبرکلوز اول مواجه نمیشن، اگه مواجه همشون به بسیار فیصدی کم. مثلا عضلات بدن طوری که ما پیشتر گفتیم انتون توبرکلوز تماما اعضای بدن انسان هم مصاب میکنه و به فیصدی زیاد چی را مصاب میکنه؟ ششها را مصاب میکنه. اما عضلات عبارت از ارگانی از بدن که بسیار کم به انتون توبرکلوز مصاب میشن. علت زیمی است که عضلات بدن ما شما یک مقاومت طبیعی در مقابل انتون توبرکلوز داره، به می خاطر کم مصاب به چی میشن؟ به انتون توبرکلوز میشن. صحیح شد دکتر صاحب؟ این بود طبیعی مقاومت که عضلات بدن انسان در مقابل مرض توبرکلوز داره. و دیگه است که مقاومتی که توسط ما شما ایجاد میشه. توسط ما شما کدام مقاومت ایجاد میشه؟ وقتی که ما شما یک مریض توبرکلوز چیز میکنیم، میبینیم تداوی میکنیم این مریض توبرکلوز و این مریض توبرکلوز دوای خود به شکل منظم نمیگیره و استفاده نمیکنه. وقتی که دوای خود به شکل منظم استفاده نکرد، یعنی دوای خود یک روز میگیره یک روز نمیگیره، یا کدام کورسی که 6 ماه مکمل است به خاطر تداوی توبرکلوز او را تکمیل نمیکنه. وقتی که تکمیل نکرد، اگه شخص دوباره با انتون توبرکلوز مصاب میشه، در مقابل از این دواهایی که ما برای شخص توصیه کردیم مقاومت ایجاد شده میباشه. گیره ما مقاومت کسبی میگیم در مقابل انتون توبرکلوز. یعنی یک شخص هست انتون توبرکلوز مصاب شده، با او ما تداوی توصیه کردیم، او دوای خود به شکل منظم نمیگیره یا کورس تداوی که 6 ماه رو پوره نمیکنه، این خودش سبب از این میشه که یک مقاومت در مقابل از دواها در آینده نزد شخص چی شود؟ ایجاد شود. که ما میگه مقاومت کسبی که شخص در مقابل انتون توبرکلوز در باره تداوی در مقابل تداوی توبرکلوز چی شده؟ نزد شخص ایجاد شده. یعنی فهمیدین دکتر صاحب که مقاومت طبیعی بوده که شخص در مقابل باز اعضای بدن انسان در مقابل انتون توبرکلوز مقاومت طبیعی داره و با انتون توبرکلوز بسیار کم مصاب میشه. و دیگه گفتیم که رسیستانسی که توسط به شکل کسبی ایجاد میشه، یعنی شخص دوای خود منظم نمیگیره یا مکمل کورس دوائی خود پوره نمیکنه، و این آینده سبب از این میشه که کدام انتون توبرکلوزی که بازی نزد شخص ایجاد شده در مقابل از دوائی چی میباشه؟ مقاوم یا حساس میباشه.
و دیگه خاصیت توبرکلوز دکتر شبا گفتیم که خاصیتی است که پاتوژن و ویرولنس. پاتوژن و ویرولنس دو اصطلاحی است که سریع باز میکنیم ما دکتر شبا. پاتوژنسیتی و ویرولنس چی را میگه دکتر شبا؟ پاتوژنسیتی را میگه خاصیت یک ارگانیسم میگه که بتواند یک شخص یا در میزبان خود چی کنه؟ مرض ایجاد کنه. مثلا حالا انتون توبرکلوز است، در انسان ها مرض تولید کرده، میتونه ما میگیم که انتون توبرکلوز چی است؟ یک پاتوژن است. مثلا ملاریا است، ملاریا میتونه در انسان ها مرض ایجاد کنه، میگیم که حالا انتون ملاریا که از خودش چی است؟ یک پاتوژن است. صحیح شد دکتر شما؟ یعنی کلمه پاتوژن یک کلمه عام است، با ارگانیسم های استفاده میشه که بتونه در بدن انسان چی کنه؟ مرض تولید کنه. که خاصیت که میتونه مرض تولید کنه ما چی میگیم؟ پاتوژنسیتی. و خود انتون چی میگیم؟ پاتوژن میگیم. صحیح شد دکتر شبا؟ این پاتوژن میشد. اینا رو ویرولنس چی را میگه دکتر شبا؟ ویرولنس و پاتوژن فرقش میگیم داخل بر شما. ویرولنس چی را میگه که انتون بتونه داخل بدن شوه و داخل بدن نشونمای خود ادامه بده و سبب تولید چی شوه؟ ریاکشن شوه داخل بدن و نزد شخص معمولا یک مرض تولید کنه. یعنی نزد شخص مرض تولید کنه. صحیح شد دکتر شبا؟ اینا فرق بین پاتوژنسیتی و ویرولنس چی است؟ پاتوژن گفتیم هر ارگانیسم که بتونه در بدن مرض تولید کنه رو پاتوژن میگیم ما. صحیح است؟ یعنی یک کلمه عام شد، یک اصطلاح که کل ارگانیسم هایی که در بدن انسان مرض تولید کنه میتونه ما چی میگیم؟ پاتوژن میگیم. اینا ویرولنس بیا باز برار کدامش گفتن نمیتونه. ویرولنس چی را میگه؟ ویرولنس اینا دی مقدار ارگانیسم ضرور است که به چی مقدار ارگانیسم داخل بدن شود که تا در بدن انسان بتونه نشونما کنه، تکثر کنه و چی کنه و در بدن انسان مرض تولید کنه. صحیح شد دکتر شبا؟ یعنی هر پاتوژن نمیتونه که ویرولنس باشه و ویرولنس که تولید میکنه پاتوژن میتونه شده باشه دکتر شبا. صحیح شد؟ اینا لسه یک مثال میدیم دکتر شبا. وقتی که 0.1 گرم انتون توبرکلوز ما در کوبایی یک چیز یک حیوان تجربوی است که معمولا به خاطر توبرکلوز استفاده میشه. یعنی 0.1 گرم انتونات توبرکلوز ما در کوبایی زرق کنیم، این معمولا میتونه که در 2 ماه از بین ببری کوبایی را. صحیح است؟ اینا اگر کمتر از این ما در کوبایی زرق کنیم، مثلا 0.001 گرم نزد کوبایی زرق کنیم، ممکن در 6 ماه از بین ببری کوبایی را. اینا اندازه 0.1 گرم که با و حیوان کوبایی زرق شده، این را کس میگیم که ویرولنسش قوی است و سبب ازی شده که در 2 ماه انتون کوبایی را چی کنه؟ از بین ببره. اما 0.001 گرم که داخل بدن کوبایی زرق شده، این معمولا در 6 ماه میتونه که انتون کوبایی را چی کنه؟ از بین ببره. اینجا میگیم که ویرولنس ازی چی است؟ ضعیف است. یعنی با هر اندازه که با دوز زیاد انتون داخل بدن شوه، به مو اندازه چی میگیم که ویرولنس از انتون چی است؟ قوی است. یعنی با آسانی میتونه که نشونمای خود ادامه بده این ویروس ها و سبب از بین رفتن چی شوه؟ سبب از بین رفتن انتون یا سبب تولید مرض در نزد شخص شوه. صحیح شد دکتر شبا؟ یعنی پاتوژن یک اصطلاح عام است دکتر شبا که وقتی که هر انتونی که بتونه در انسان یا حیوانات مرض تولید کنه چی میگیم؟ ما پاتوژن میگیم و خاصیتش پاتوژنسیتی میگیم. و ویرولنس دیگه مقدارش مهم است، یعنی به چی مقدار انتونات داخل بدن شده که بتونه داخل بدن انسان اونجا تکثر خود ادامه بده و سبب یک ایجاد یک ریاکشن شود داخل بدن انسان. که دو بود فرق بین پاتوژن و ویرولنس و یکی از خاصیت های مایکوباکتریوم توبرکلوزی است که هم پاتوژن است و هم سبب ویرولنس میشه در بدن انسان. دیگه میام سر خواص کیمیایی که کدام کیمیکال کاراکتریستیک یا کدام خواص کیمیایی بدن مایکوباکتریوم توبرکلوز داره. مایکوباکتریوم توبرکلوز اگر ما ترکیبات کیمیایی را مد نظر بگیریم که چی تشکیل شده، تقریبا 80% از آب تشکیل شده. یعنی 80% بدن مایکوباکتریوم توبرکلوز چی است؟ آب است و باقی 20% از اینکه از مشتمل پروتئین است، کربوهیدرات و فت یا شحمیات است در بدن ازی که خود ازی مثلا ممبران ازی را جور کرده یا غشای بدن ازی را جور کرده یا دیگه ساختمان های بدن ازی را. یعنی زیادترین فیصدی بدن خود مایکوباکتریوم توبرکلوز که از چی تشکیل شده؟ از آب تشکیل شده. تقریبا 80% رو تشکیل میده و باقی 20% از پروتئین، کربوهیدرات و چی شحمیات فت چی شده؟ جور شده. دکتر صبایی بود درس امروزی ما که تا صفحه 20
22 درس خواندیم. درس اولی که تاریخچه توبرکلوز بود، شما مجبور نیستین که یاد بگیرین و مشتمل امتحان شما نیسته، صرف چون شامل مشتمل کریکولم بود به خاطر او را بر شما من تشریح کردم، توضیح دادم. مهمترین چیزایی که پسانتر تشریح کردم بعد از معرفی انتان توبرکلوز این چیزاست که شما میتونین یاد بگیرین. کدام مشکل داشتن میتونین در گروپ وایس مسیج کنین و ما در خدمت شماست. تشکر از توجیهتون دکتر شما.